سلام دوستان و همراهان گرامی، خوشحالم باز با یه ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم. ویدیوهای یوگا با صندلی رو خدمتتون ارائه میدم در چندین بخش و قبل از هر چیزی خواستم تشکر کنم ازتون از اینکه حمایت میکنید، لایک میکنید، سابسکرایب میکنید، شیر میکنید، به دوستاتون معرفی میکنید و سپاسگزارم. من هم در یوگا با صندلی در واقع از علم طب سوزنی که هم اکوپانکچریسته دارم استفاده میکنم برای اینکه بتونید از این نقاط استفاده کنید برای دستیابی به سلامتی سریعتر و بهتر، چون که در واقع حرکت‌های با صندلی خیلی چالشی نیست. خواستم از این علم کمک بگیرم برای اینکه زودتر به هدفمون که سلامتی هست برسیم. بریم که شروع بکنیم. برای لحظاتی به آرامی ثابت قرار میگیریم. لبه صندلی بشینید، تکیه ندید، ستون مهرا رو صاف و کشیده نگه دارید. کف پاها روی زمین. دستا رو به هر وضعیتی که دوست دارید نگه دارید، وضعیت چین مودرا، و یا دستا رو راحت برگردونید روی رانها. پاها رو به اندازه عرض لگن از هم فاصله بدید. دم میگیریم، به آرامی چشمها رو میبندیم. یک دم عمیق از تاج سر، باز دم رو رها میکنیم به سمت پایین دستر. همراه با بازدم حرکت میکنیم، تمام بخش ها رو حس میکنیم، رها میکنیم. یک دم عمیق دیگه. این بار با لبخند انبساط رو گسترش میدیم. تمام عضلات چهره آرام، فکن رها. گلو، زبان، شانه ها، تمام بخش های سینه، پشت، زیر بغل ها، شکم، پهلوها، کمر. یک دم عمیق دیگه. باز دم رو گسترش میدیم تو فضای لگن. لگن رو کاملا شل و رها. وزنش رو حس میکنیم روی سطحی که قرار گرفتیم. میرزیم تو پاها. انرژی های مصرف شده رو از سرانگشتان پاها خارج میکنیم. برای لحظاتی در این فضا باقی میمونیم با لبخند و انبساط. نورافکن ذهن رو برمیگردونیم به درون. جای جای تنمون رو مشاهده میکنیم. تمام بخش ها شل و رها. چرخش انرژی ها رو حس میکنیم. با ذهن و جسمی آرام آماده کشش ها میشیم. دم میگیریم، به آرامی چشم ها رو باز میکنیم. دستا رو با دم میکشیم بالا. نگاه به دنبال دستا بالا. یک کشش خوب میدیم. وزنمون روی لگن به شکل قرینه تقسیم شده. کشش کشش. دستا رو تا اونجا که میتونیم میکشیم عقب. نگاه به دنبال دستا. اگه مشکلی تو مهره گردن است نیاز نیست، رو به رو نگاه میکنیم. کشش بدید به زیر بازوها، زیر بغلها، خط پهلوها.
با بازدم دستا رو از کنار برمیگردیم. دم دستا رو از کنار میاریم بالا. دم یک کشش رو به بالا و عقب تا اونجا که امکان داره میکشیم عقب. بازدم، سر گردن وسط، بازگشت دستا، بازدم هماهنگ با نفس ها. دور آخر دم، سینه رو باز کن، نفس عمیق و آرام. یک کشش در انتها و مکس، بازگشت. و رها. یک دم و بازدم مشاهده کنید، حس کنید. دستا رو از کنار باز میکنیم. دم، از آرنج ها خم میکنیم به سمت شانه ها. تصور کنید از فضای شانه ها گرفتگی ها، انقباضات رو که به شکل تارهای عنکبوت اینجا جمع شدن، اینا رو جمع میکنیم. دم با بازدم میریزیم به سمت بیرون. ذهن این قدرت رو داره که حاله رو پاکسازی بکنه و این عملیه. با دستاتون تمام تنش و انقباضات از ناحیه پشت گردن، خط شانه ها جمع کنید. با دم با بازدم بریزید به سمت بیرون. ادامه میدیم. زیر بازوها نیفته. در عین حال مفصل آرنج ها و مچ ها رو نرم میکنید. دستا رو تقویت میکنید. دم، بازدم. جزء یکی از حرکت‌های حال درمانیه که ما بدین ترتیب میتونیم حالمون و بدن اتریمون رو پاکسازی کنیم. دور آخر هماهنگ با دم و بازدم انجام میدیم همه حرکت هامون رو. دستا رو رها کنید روی پاها کاملا. بدن رو با آرامش حس کنید. خیلی مهمه که تاثیرات حرکت رو ما دریافت کنیم. میریم برای اینکه خستگی پشت رو بگیریم. دست راست رو میذاریم روی شانه، کامل ببرید عقب، انگشتا رو بنشونید روی شونه، 4 تا انگشت کاملا پشت رو بگیره. دست چپ هم میبریم پشت کمر، مینشونیم روی کمر. سر گردن ها بر میگردیم حول یک محور، چرخش میدیم به سمت چپ. سر رو هل میدیم به سمت عقب و پشتمون رو تلاش میکنیم که نگاه کنیم. پیچ چشم ها رو داریم اینجا، انقباضات پشت رو داریم. تمام خستگی های پشت بدین ترتیب رفع میشه. بمونید. شکم داخل، سینه جلو، خم به عقب. نگهدار نفس. بازگشت سر گردن وسط، پیچ گردن آزاد میکنیم. دست راست رو برمیداریم، سپس دست چپ آزاد میکنیم. برای اینکه دست چپ آزاد شه، این شونه به خاطر اینکه خطر در رفتگی نداشته باشه به همین شکل رفته. ابتدا میاد بیرون و بعد شونه کمی میاد بالا، به گوش نزدیک میشه و بعد میاد جلو. دقت کنید دستایی که میره عقب چرخشی توی مفصل شانه ایجاد میکنه که اونو باید با دقت آزاد کنید. خب بریم برای قرینش. دست چپ رو میذارم روی شانه، کامل بکشید عقب. اگه نمیره از این دستتون کمک بگیرید، هل بدید بره به سمت عقب. محکم نگه دارید پشت رو. دست راست هم بذارید رو کمر. شکم داخل، ستون مهره‌ها صاف و کشیده. بریم برای وضعیت سر گردن به راست.
سپس برمیگردیم پشتمون رو نگاه میکنیم. پیچ چشم ها رو نگه میداریم. نفس جاری بمونید. 10 دم و بازدم نگه میداریم. بازگشت. شانه بالا به سمت گوش و رها. حرکت آزاد کتف و شانه ها. ببینید چقدر کتف و شانه‌تون نرم شده. دستا رو میذاریم رو شانه ها. آرنج ها رو میاریم جلو. میکشیم بالا، عقب، پایین، جلو. حرکت دورانی به کتف و شانه ها میدیم. بالا، عقب، دم، پایین، جلو، بازدم. فکر کنید با آرنج هاتون دارین یک دایره بزرگ رسم میکنین. هرچی بزرگتر بهتر. دور آخر جهتش رو عوض میکنیم. میبریم عقب، بالا، جلو، پایین. عقب، بالا، دم، جلو، پایین، بازدم. نفس‌های کامل، عمیق. بازدم طولانی تر. بازدم رو میتونید از دهان گاهی انجام بدید، ولی دم ها حتما از بینی. و دور آخر دم و بازدم. رها کنید. دستا رو میاریم جلو. تصور میکنیم که یک میله جلومونه که بهش وزنه بسته. فکر میکنم تو بدنسازی بهش خارتر میگن. این میله رو بگیرید که وزنه سنگینیه، پرقدرت سنگینه. به خودتون نزدیک کنید. تصویرسازی خیلی به شما کمک میکنه که در واقع عین همون کار رو دارید شما انجام میدید. این میله سنگین که تو دستتونه به سینه‌تون نزدیک شده. دستا کاملا رفته عقب. شکم داخل. ستون مهره ها کشیده است. کتف‌ها از پشت به هم نزدیک شده برای رفع قوز پشت. فرم دهی به کتف و شانه ها. با بازدم این میله رو هل بدید به سمت بیرون. هل بده که سنگینم هست. پر قدرت هل بده. از خودت دور کن و با دم دوباره بگی به خودت نزدیک کن. دم. سر گردن کمی بالا. بازدم. میتونی چشمارم ببندی. تصویر سازی تا عمیق‌تر بتونی داشته باشی. بکش به سمت خودت. دور کن با بازدم. دوتا دیگه. کامل دستا بیاد عقب. از پشت کتفا به هم نزدیک بشه در انتهای مکس. بازدم. فشار. هل بده. دستا حسابی کشیده بشه. از دور دست بگیر میله رو. و رها.
مدراها کمک میکنن ما انرژی هامون رو ذخیره کنیم، هدایت کنیم، مهرموم کنیم و نگه داریم. این حرکت خودش یه مدراست. ما از تمام سوراخ‌های بدن انرژی ها رو از دست میدیم، بنابراین مدراها میتونن این انرژی ها رو نگه دارن. دست چپ داخل دست راست زیر ناف میتونه انرژی ها رو حفظ کنه. برای لحظاتی که مشاهده میکنیم اثر حرکت رو، میتونیم از این مدرا استفاده کنیم. حس خیلی خوبی هم میده که انرژی هامون رو تثبیت کنیم. دستا رو از کنار باز میکنیم. تصور کنید که یک نارگیل بزرگ تو دستتونه یا یه طالبی، هر چیزی که به اندازه یک مشت بزرگه و انگشتاتون رو باعث میشه که باز نگه دارید و نگهش دارید رو، یعنی انگشتا کمی خم میشه. یه چیزی رو تو دستتون نگه داشتید به اندازه نارگیل بزرگ. میچرخونیم به سمت پایین، دستا رو پیچ میدیم، محکم نگه دارید نارگیلتون نیفته از دستتون و پیچ میدیم به سمت بالا و عقب. تمام مدت دست‌ها در کشش فراخی سینه رو داریم. از بیرون به چرخون، از داخل به چرخون. در انتهای مکث کوتاه و بازگشت، پیچ به سمت خارج، پیچ رو نگه دار، پیچ زیر بازوها، کشش دست ها، دور آخر و رها. کار کرده عضلات دست ها رو حس کنید. دست راست رو میذارم روی گوش، دست چپ رو میذارم به کمرم. میچرخم از چپ، سقف عقب رو نگاه میکنم، بازگشت وسط، تکرار. نوعی پیچ ایجاد میکنه که بالا تنه رو درگیر میکنه، نزدیک کتفا رو. دم وسط، باز دم به چپ، بکش عقب. تلاش کن پشت تو ببینی، سقف عقب رو ببینی با مکث دلخواه و بازگشت. دور آخر و رها. حس کنید، مشاهده کنید، دریافت کنید. دم و بازدم ها رو که هماهنگ میکنید با حرکت ها جدی بگیرید. کمک میکنه افزایش حجم ریه پیدا کنید. اکسیژن چرخش خون رو افزایش میده و خون به تک تک سلول ها و بافتاتون میرسه و درمانه. هر جا جریان خون باشه اونجا درمان اتفاق میفته. جوانی، زیبایی، سلامتی، همه چیز در همین تنفس و جریان خونه. بریم که داشته باشیم و در کل این که با حضور انجام بدیم.
نیمه قرین به سمت قرینش رو بریم. دست چپ به گوش، دست راست به کمر، دم، بازدم، میچرخیم به سمت راست. با دستمون کمر رو نگه داشتیم، نچرخ کمر. قسمت خط سینه به بالا، وضعیت در واقع تو کتفا ایجاد میشه. پیچ مکس، بازگشت، پیچ رو رها کنید، دم، بازدم، برو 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 به نهایتش برسون، نگهدار. بریم 8 تا دیگه. و رها. حتما حس کن نتیجه کارت رو. دم میگیریم، چشما رو باز میکنیم. همینجوری که دست راست داخل پاست فشار میدیم زانو رو به سمت عقب، بدون که کف پا بلند شه. زانو رو فشار میدیم به سمت عقب، پا رو باز میکنیم، دست چپ رو میکشیم بالا، امتداد دست و سقف رو نگاه میکنیم. آرنج ها خم نشه، هر دو تا دست ها صافه. بازگشت. از دست دیگه برای قرینگیش استفاده میکنیم. داخل زانو رو فشار میدیم، میکشیم به سمت عقب، سینه رو باز میکنیم، دست راست رو میبریم بالا عقب. تکرار. کافیه. چند لحظه اجازه بدید نفساتون تعدیل بشه، اثر حرکت رو مشاهده کنید. میریم سراغ اون حرکت مریدیانی که خدمتون گفتم. پای راست رو میذاریم رو پای چپ، فاصله بین انگشت شست و انگشت دوم این شیار رو ادامه میدیم. با انگشتتون بکشید بیارید بالا، یه جایی توی گودی در انتها میفته که بعد از اون دیگه استخوان برجسته روی پاست. این گودی رو یا با نوک انگشت یا با انتهای خودکار فشار میدید و به شکل دورانی ماساژ میدید. اینجا مریدیانیه که مربوط به عدم خشونته که خشم هم مربوط به کارکرد کبد میشه. همونطور که میدونیم کبد عضو بسیار مهمیه تو بدن، 500 نوع کار رو انجام میده.
وقتی ما به هر علتی که خشم داشته باشیم کبدمون درگیر میشه و ما رو دچار غم و غصه میکنه. نقطه بسیار مهمیه برای رفع خشم و بهبود کارکرد کبد. و کبد عضو ارتباطیش چشم ها هستن، بنابراین چشم ها رو هم درمان میکنه که در اثر مشکلات کبدی درگیر شده. حرکت دورانی رو در یه عصبیه که یک کمی دردناکه. کاملا اگر اون رو پیدا نکرده باشید متوجه میشید که اشتباه رفتید. ولی مشخصه همین شیار رو میکشیم میاریم در انتها یه جای زیر استخون گیر میکنه، همونجاست. اگه نوک انگشتتون جواب نمیده از ته خودکار استفاده کنید. حرکت دورانی میزنیم، ترجیحاً به جهت موافق عقربای ساعت کافیه. رها میکنیم و چندین بار این رو تکرار میکنیم. کاملا حسش کنید. میتونید، من چون خیلی تعدادش رو بالا نمیتونم بگم تو ویدیو، شما میتونید ویدیو رو پاس کنید، 5 دقیقه روی این کار کنید و بعد ادامه ویدیو رو ببینید که دیگه موکول نشه به یه زمان دیگه. من یه 3-4 مرتبه انجام دادم. شما به مدت 5 دقیقه تا 10 دقیقه بشینید این کار رو انجام بدید، نتیجه بسیار عالی داره. با پای چپ میرم، اولین شیار رو که بین انگشت شست و انگشت دومه رو میارم تا به یک استخوانی برخورد کنه و عصب رو حس کنم. دریافت که کردید لمسش کنید. حرکت دورانی از درون بدن رو شل کنید. اجازه بدید انرژی ها در مریدین ها حرکت کنن. کانال های انرژی رو باز نگه دارید. بدون هیچ قبضی انجام میدیم. تلاش کنید در هیچ شرایطی انقباض بدن رو نداشته باشید. هم تو تمام حرکت‌های یوگایی، تو تمام مراحل زندگی. مثلا یوگا رو ببرید تو زندگیتون، در روزمرگیتون، تو تمام مراحل، در تمام دقایق زندگیتون بدنتون رو حس کنید و اجازه ندید جایی از بدنتون تو قبض و انقباض و گرفتگی باشه، چون همیناست که مریدین ها رو میبنده، انرژی ها رو بلوکه میکنه و مسیر انرژی در این کانال ها که قطع بشه دچار بیماری میکنه ما رو. کافیه چند لحظه حسش کنید. تلاش کنید که از درون ببینید مسیر انرژی ها رو که باز شده، کانال ها رو، تاثیراتش رو. پای راست رو میذارم رو پای چپ. دست رو که گرفتم روی پا، پشت رو صاف میکنم، به روی پا خم میشم. کششی که ایجاد میشه توی لگن مسیر سیاتیک پای راست رو دریافت میکنه. تلاش کنید پشتتون رو صاف نگه دارید و تا اونجایی که امکان داره براتون خم بشید. نفس جاری، بمونید تو حرکت. آرام آرام کشش باعث میشه بدنتون نرم‌تر شه و پایین‌تر بیایید. پایین که اومدید دستا رو اگر میتونید قلاب کنید پشت پا. پا رو میخوایم بیاریم بالا. پا رو بلند کنید، بغل کنید بیارید بالا.
یک کمی هم تو این وضعیت نگه دارید. اجازه بدید این کششی که تو عمق لگن ایجاد شده رو حسش کنید. اگر تو این وضعیت نمیتونید بغل کنید، به هر شکلی اصلا همینجوری بیارید بالا. مهم نیست که حتما بغلش کنید. پا رو سعی کنید به بدنتون بچسبونید. قد بدید به ستون مهره ها. قوز نشه پشتتون. حالا آرام آرام پا رو به چپ و راست بکشید. گویی بچه بغلتونه و دارید لالایی بهش میگید. حرکت بدید، آرام آرام حسش کنید. رها میکنیم، پا رو میبریم پشت پای چپ. نگاه پا رو هم انداختیم نشستیم. بدن رو میچرخونیم به راست. دست رو میگیریم پشت زانو، فشار میدیم به سمت داخل. شکم رو بکشید داخل، ستون مهره ها رو بکشید رو به بالا. بدن رو بچرخونید از راست بچرخونید. دست میتونه روی صندلی باشه کنار بدن. در همین حد، این کمترین حالتشه. دست میتونیم بذاریم بخش تکیهگاه صندلی پشت. کمک بگیریم، محکم نگه داریم، پیچ رو افزایش بدیم. آرام آرام تلاش میکنیم که سر گردنم برگردونیم، پشتمون رو نگاه کنیم. دست عقبی هرچی بره عقب‌تر پیچتون کامل تره. اگه انعطاف بیشتری دارید و میتونید دست رو ببرید قسمت تیغه خارجی تر صندلی، دستتون رو گیر بدید به پشت صندلی و با سینه بیشتر باز شد. برگردید، پشت رو نگاه کنید. مهره‌های گردن حول یک محور چرخش پیدا کردن. زیر چانه به موازات زمین، سر عقب نره. چشما رو ثابت نگه دارید، پیچ چشم رو دارید. پیچ گردن، پیچ کمر. مرتب قد بدید به مهرهاتون. مهرهاتون اجازه ندید بریزه. آهسته سر گردن رو برمیگردونیم. دست رو به هم ترتیب که رفتیم تکه به تکه برمیگردونیم. دست رو میاریم بالا. با آگاهی پیچ کمر رو آزاد کنیم. آرام آرام پیچ کمر رو آزاد کنید. دست رو رها کنید به روی پا و حس کنید بدن رو. آگاه باشید از عدم تقارن. میریم برای سمت قرینش. لبه صندلی نشستیم، پشتمون تکیه نداره. ستون مهره ها صاف و کشیده است. تمام مدت تلاش میکنیم ستون مهره ها رو کشیده نگه داریم. به خصوص تو پیچ ها خیلی خطرناکه که مهره ها روی هم فشرده بشن و بعد بخوایم پیچ رو انجام بدیم. پای چپ رو میارم بالا. از دستم کمک میگیرم میارم بالا. میذارم رو پای راست. دست رو میگیرم روی پا. پشت رو صاف میکنم. از کشاله رانها خم میشم به روی پا. ابتدا ممکنه براتون سنگین باشه. خمشتون کمتر باشه. به بدن فرصت بدید. شانه ها عقب، سینه جلو. شکم داخل. آرام آرام با این کیفیت میاییم پایین. بدن رو شل کنید از عمق. کسایی که کشش سیاتیکشون اجازه نمیده خیلی بیان پایین، به بدن فرصت بدید، عجله نکنید. آرام آرام بیایید و بمونید. هر چقدر طولانی بمونید تو این وضعیت
کششایی که ایجاد میشه رفع سموم میکنه از عصب‌ها. توی این شرایط که عصب سیاتیک مد نظره، بدن انعطاف لازم رو پیدا میکنه. به بدن فرصت که بدید بدن منعطف میشه. قطعاً هر لحظه که میگذره شما دامنه حرکتیتون افزایش پیدا میکنه. فقط کافی ذهن رو آرام کنید، بدن رو از درون شل کنید. با هر بازدم هر جایی احساس میکنید که گیر داره بدنتون، با یک دم و بازدم اون نقطه رو شل کنید. با هر بازدم انبساط رو گسترش بدید. به انتها که رسیدید دستا رو بندازید زیر پا، قلاب کنید و یا به هر شکل و ترتیبی که میتونید پا رو بگیرید. به کمک دستاتون خمشتون را به انتها برسونید. در وضعیت انتهایی نهایت انعطافتون، نهایت حرکت بمونید. پا رو میاریم بالا، ستون مهره‌ها رو بکش، سینه رو بده جلو، کمرتو هل بده به سمت جلو، پا رو به سینه نزدیکتر کن. تو این وضعیت هم یکم بمون، این وضعیت برات عادی بشه. آروم پا رو تاب بده به چپ و راست. دامنه حرکتیش دیگه دست خودتونه، هر چقدر میتونید حرکت بدید چپ و راست. کافیه، رهاش میکنیم. میذاریم پشت پای راست، دست راست رو میگیریم پشت زانو، پا رو جمع میکنیم، سینه رو از چپ با کشش ستون مهره‌ها باز میکنیم. دست رو میتونیم بذاریم روی سطح نشیمن صندلی. در همین حد یه پیچ مختصر میدیم. کسایی که به خصوص دیسک کمر دارن، سرخوردگی مهره دارن، خیلی کم در همین حد براشون کافیه. اونم با ایجاد یه سری شرایط، شکم داخل ستون مهره‌ها کشیده و یه پیچ بسیار ملایم، و یا اگه دیسک دارن، دیسک به خصوص جانبی دارن که پیچ‌ها براشون ضرر داره. ولی اگه مشکلی تو کمر ندارید آرام آرام پیچ تقویتش میکنیم. دست رو میگیریم به بخش تکیهگاه صندلی، سینه رو بیشتر باز میکنیم از چپ. در این حال که ستون مهره‌ها رو میکشیم بالا، شکم داخل، پیچ رو افزایش میدیم. از دستمون هم کمک گرفتیم، پا رو میکشیم داخل و دست چپ رو دور میکنیم. میتونیم بخش تیغه خارجی تره صندلی رو دست رو بندازیم پشتش. نگیرید چون کتف و شونتون جمع میشه. دست رو صاف بکشید، فقط گیر بدید به پشت صندلی و کتف و شانه راست جلو، چپ عقب. تلاش کنید برگردید، حالا پشتتون رو نگاه کنید. سر گردن حول یک محور گردش کرد. پشتتون رو ببینید، پیچ چشما رو نگه دارید، چشما رو باز نگه دارید. کار کرده عضلات چشم ها رو حس کنید. گردن، عضلات پشت، نفس جاری.
10 الی 30 شماره میمونیم تو حرکت، بستگی به وضعیتتون داره، ولی 30 شماره 30 دم و بازدم ایدئاله. بازگشت سر گردن، دست عقبی رو آهسته میاریم جلو، ستون مهره ها رو چک میکنیم وضعیت کشیده داشته باشن، دست ها رو برمیداریم با آگاهی که قد دادیم به ستون مهره ها، پیچ کمر رو آزاد میکنیم. در یک وضعیت راحت مشاهده میکنیم، آگاه هستیم از ایجاد تقارن، تاثیراتش رو در ستون مهره ها حس میکنیم. پیچ ها اما و احشا رو ماساژ میدن، به خصوص برای کسایی که مشکلات یوبوست دارن و مشکلاتی در روده ها دارن، بسیار میتونه براشون کمک کننده باشه. دستا رو سر میدیم جلو، پشت رو گرد میکنیم، سر میکشیم داخل، سینه رو میدیم جلو، میکشیم بالا. روی انعطاف ستون مهره ها بدین ترتیب کار میکنیم. دستا رو ببین چقدر میتونی بیاری پایین، پشت رو گرد کنی، بدن رو بکشی پایین با پشت گرد، دستا رو بکش عقب، سینه رو باز کن. دور آخر دستا رو از کنار میاریم بالا، قلاب میکنیم، یک کشش میدیم، دم با بازدم میریم جلو، بالا تنه رو به موازات زمین نگه میداریم. قلاب دستمون یه مودراست، تمام انگشتا در هم قلابه، انگشت سبابه فقط کشیده است. بازوها رو تلاش میکنیم مقابل گوش ها نگه داریم، خط سینه رو داخل میکنیم، با پشت صاف نگه میداریم. هر چقدر میتونیم میمونیم، برمیگردیم، دم و بازدم. تکرار میکنیم تا 3 مرتبه. دم، قلاب، بازدم جلو، نفس جاری میمونیم. دم بالا، یک کشش، بازدم، رها. تکرار آخر. دم، قلاب، دستا رو ببر پشت گوش ها، از پشت گوش ها بیار بالا، کشش بده، کشش بده به ستون مهره ها، شکم داخل. با همین کیفیت میاییم پایین. اجازه بدید دستاتون قوی بشه، زیر بازوها در کشش زیر بازوهاتون فرم بگیره، ولی در نهایت اگر نتونستید دستا رو میتونید رها کنید، بذارید روی پاها، ولی پشت صاف، خم به جلو رو حداقل داشته باشید، خط پهلوها رو بکشید. ممکنه کسی تو مفصل شونش مشکل داشته باشه، دستش بالا نیاد، هیچ اشکالی نداره. دستا رو پایین نگه میداریم، ولی بدن رو تا اونجا که میتونید بکشید بیارید به سمت پایین و تلاش کنید که کشش تو ستون مهره ها داشته باشید. میاییم بالا و رها.
بریم برای حرکت بعدی که خم به پهلوه. تا اونجا که امکان داره بیاین لبه صندلی بشینیم، پاها جفت کنار هم و یا حد اکثر به اندازه عرض لگن باز. دستا رو از کنار باز میکنیم. فکر کنید هواپیما هست. بالهای هواپیما رو حرکت بدید. کشش رو تو پهلوها افزایش بدید. آرام آرام بیشتر دستا رو بیارید بالا در حد توان، هر چقدر که میتونید. برای اینکه تعادل داشته باشید حتما پاها رو به اندازه عرض شانه ها باز نگه دارید. کف پا رو محکم فشار بدید روی زمین. لگنتون از روی صندلی بلند نشه. خمشتون که بیشتر میشه ممکنه لگن بلند شه. اجازه ندید. در حدی خم به پهلوها رو انجام بدید که لگن ثابت سر جاش بمونه و پاها. میریم سمت راست. آرام آرام تلاش کنید که نوک انگشتتون رو به زمین برسونید. کف دستا هر دو رو به روی. مرتب سینه رو بده جلو. پشتت گرد نشه. پایین بمون. هر چقدر میتونی. حتما نباید دستت به زمین برسه. کشش خط پهلوی چپ رو داریم و فشار انقباض تو ناحیه راست داریم. برای کسایی که دیابت دارن سمت راست فشرده که میشه کبد و پانکراس ماساژ میگیره. نگاه رو به رو. اگه مشکلی گردن نداریم هم میتونیم برگردیم امتداد نوک انگشتامون و سقف رو ببینیم که گردنمون هم تقویت بشه. بازگشت. دم و بازم میریم سمت قرینه. نگاه رو به رو و یا رو به سقف. سمت چپ تحال رو داریم. تحال ماساژ میگیره و سمت راست هم در اثر کشش کبدمون ماساژ میگیره. بازگشت و رها. چند لحظه حس کنید بدنتون رو. به جهت سلامت اعما و احشا ما اعما و احشا رو بدین ترتیب ماساژ میدیم. از زیر سینه از وسط دستا رو محکم میکشیم میاریم پهلو. از پهلوها از دور روده ها فشار میدیم. انگار اعما و احشا رو میخوایم به وسط جمع کنیم. فشار میدیم میاریم از مثانه خارج میکنیم به سمت پایین. این ماساژ رو این حرکت رو انجام بدید. پرفشار هم انجام بدید. اما احشای ما مایلن که دور بشن. هم نیاز به ماساژ دارن. خودمون میتونیم خیلی به خودمون کمک کنیم. چرا که نکنیم. از دستامون دستای پر انرژیمون کمک بگیریم. کامل از پهلو بکشید بیارید به سمت پایین و رها. یه حرکتی دیگه انقباضات پشت رو در واقع
کمک میکنیم که انقباضات ناحیه عضلات کمری رو، فیله های کمر رو ماساژ بدیم و هم رفع قوز پشته. دستا رو مشت میکنیم بدین ترتیب، میذاریم روی کمر، با پشت دستمون از بالا به پایین ماساژ میدیم. دستا رو میکشیم عقب، کتف از پشت به هم نزدیک میشه، هم برای رفع قوز پشته هم برای ناحیه کمر که خودمون کمک کنیم از بالا به پایین بدین ترتیب کار میکنیم. میاریم مشتمون تا انتهای لگن، از زیر دنده ها مشت رو فشار میدیم، دو طرف ستون مهره ها میکشیم به سمت پایین تا انتهای لگن. تمام مدت تلاش میکنیم که آرنج ها به هم نزدیک بشه، کتف ها به هم نزدیک بشه، مشتمون در واقع دو طرف مهره ها انجام میشه. من از پشت نشون بدم. چشما رو ببندید، حس کنید بدنتون رو. با یه حرکت مریدیانی دیگه ویدیو رو به پایان میبرم. برای کسایی که نیمه شب بلند میشن به جهت تخلیه مثانه‌شون و مرتب نیاز دارن که برن برای اجابت مزاج، این کار باعث میشه که دیگه نیمه شب به جهت تخلیه مثانه بیدار نشن. 2 انگشت کوچیک رو داخل هم قلاب میکنیم و این رو 200 مرتبه میکشیم. قلاب دست نباید در بره، محکم نگه دار. تلاش میکنی که از هم جدا کنی ولی مقاومت میکنن، نمیشه. بدین ترتیب باز میکنیم. از دستا از هم میخواد دور بشه ولی قلاب دستا همچنان ثابت مونده. میشماریم تا 200 مرتبه. 5 دقیقه هم نمیشه 200 مرتبه. کاملا مشخصه. در واقع وقتی که این قلاب دست رو اینجوری انجام میدی، جلوی سینه هم گرفتی، عضلات بازوها و عضلات سینه هم در واقع داره تقویت میشه، کل دستاتون هم تقویت میشه. این حرکت کمک میکنه که شما نیمه شب دیگه مجبور نشید بلند شید. حتما تا 200 مرتبه انجام بدید، هر روز انجام بدید تا به نتایج عالیش پی ببرید. خب چشما رو چند لحظه ببندید، چند لحظه در سکوت و آرامش قرار بگیرید، بدنتون رو حس کنید. تاج سردم بگیرید، با تمام بدن بازدم کنید. در هر وضعیتی که راحت هستید قرار بگیرید. دستا رو میتونید روی پاها بذارید. کاملا شل و رها، ریلکس، وانهاده. با یک لبخند آرامش رو هدیه بدید به تمام بخش‌ها. هر جا احساس درد و گرفتگی دارید
با عذرخواهی رهاش کنید. با لبخند رهاش کنید. دم از تاج سر، بازدم با کل بدن. انرژی های مصرف شده را از سرانگشتان دست‌ها و پاها بیرون بریزید. انرژی های تازه را جایگزین کنید. با هر دم انرژی های ناب دست اول از تاج سر وارد میشن. نور و رحمت الهی از کائنات، از عمق کیهان بر سر شما میباره. حسش کنید. جریانش رو با بازدم در کل بدن به گردش در بیارید. حسش کنید. بشورید، پاک کنید، جارو کنید. تمام دردها و تیرگی ها و گرفتگی ها رو دور بریزید. هر لحظه نو و نوتر، شفافتر، پر از زندگی، پر از نور. با لبخند و انبساط اجازه بدید انرژی ها کار کنن. با حضور و پذیرش برای لحظاتی باقی بمونید. فقط مشاهده کنید. همه جا پر از نور و رحمت الهی. پر بشید از او. با یاد او آرامش رو گسترش بدید. هر لحظه وسیع‌تر. مزه آب دهان رو بچشید و قورت بدید. وزنتون رو روی سطحی که هستید حس کنید. دست‌ها رو به آرامی به هم بمالید. گرمای دستاتون که افزایش پیدا کرد، داغ که شد، بذارین رو چشم‌ها. با یک دم عمیق ببرید تو عمق چشم‌ها. تمام بخشای چشم‌ها رو آرام کنید. گرم و پر انرژی، سلامت. انرژی دستاتون رو بکشین به همه بخشای صورت، گردن، کتفا رو بگیرید، ماساژ بدید. عضلات پشت گردن رو ماساژ بدید. بکشید به روی سینه، پهلوها، دستها، بدنتون رو لمس کنید، حس کنید. از خودتون تشکر کنید. از قلب من به قلب تو پر از نور و عشق و رحمت الهی باشید.